سلام، من فلورم. امروز میخوام طرز تهیه یک غذای خیلی خوشمزه ایتالیایی چیکن مارسلا رو بهتون یاد بدم. اول من پودر پیاز رو با آرد اضافه میکنم و بعد اورگانو، نمک، پودر سیر و فلفل. حالا کاملا من اونو با آردم مخلوط میکنم و بعد مرغا رو یکی یکی توی این آرد میغلطونم که کاملا همه جای مرغ منو آرد بپوشونه. حالا اون سینه دومم به همین صورت و هر دو تا سینه بدون پوست و بدون چربیه. حالا چند قاشق غذاخوری من روغن زیتون به اضافه مقدار کره میریزم و چند تا پیاز و 2 تا 3 تا کلوو سیر. مرغا رو توش سرخ میکنم. وقتی که مرغا تقریبا به حالت طلایی شد، بعد من اونا رو از توی تابه میذارم توی ظرف دیگه و اون سیر و پیازم از تو تابه در میارم و بعد این مقدار پیاز و سیر خیلی خرد شده توی تابه من میریزم و اونو سرخش میکنم. یه مقدار دیگه کره بهش اضافه میکنم و بعد از اون ماشرومامو میریزم توی تابه که یه کمی سرخ بشه، رنگش به حالت قهوه‌ای در بیاد. حالا من یک مقدار آب مرغ بهش اضافه میکنم و بعد مارسلا واینم رو بهش اضافه میکنم. این میجوشه تا اینکه حالت تقریبا غلیظ در میاد و بعد از اون هیوی کریم رو اضافه میکنم. 2 تا سینه مرغم رو هم توی تابه اضافه میکنم. حالا سعی میکنم با قاشق از موادی که توی تابه هست روی مرغم هی بریزم که به خورد مرغم بره و خوشمزه بشه. بعد از اینکه مرغم کاملا پخته شد و غلیظ شد، چیکن مارسلای من تقریبا حاضره. وقتی که چیکن مارسلای من آماده شد، موقع سرو کردن یه مقداری جعفری تازه خرد شده من روی چیکن مارسلام میریزم. مرسی از اینکه برنامه امروز رو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید
و همچنین این غذای خوشمزه رو برای خودتون و خانوادتون درست بکنید. به امید دیدار تا برنامه آینده.